سلام بچه ها، اسم من غزله، به کانال یوتیوبم خوش اومدید و به ولاگ دانشگاه خوش اومدید. امروز من تصمیم گرفتم که ببرمتون دانشگاهمو بهتون نشون بدم، چون که توی این مدتی که اینجا بودم خیلی خودم یعنی الان حدود 2 ماه اینجام و دیگه دانشگاه دستم اومده. دانشگاه های اینجا ماشاءالله انقدر بزرگن که من روز اول گم می شدم. بعد الان دیگه کامل همه جاش تقریبا دستم اومده. هنوز بعضی قسمتاشو نرفتم ببینم، ولی خب اون قسمت‌های کلی و ایناش دیگه میدونم چطوریه. گفتم ببرمتون دانشگاه بهتون نشون بدم، چون امروز روز تعطیله و دانشگاه تقریبا خلوته. تو روزای عادی قاعدتا روم نمیشه که گوشی بگیرم دستم برم فیلم بگیرم از همه جا، ولی خب میتونم برم دانشگاه نشونتون بدم. و ما توی دانشگاهمون یه تریلی داریم، خیلی جالبه که توی دانشگاهه. بعد گفتم اونم برم چون روز تعطیله و چون هفته دیگه هالووینه و کلی ایونت داره دانشگاه. منم آخر هفته میخوام برم تورنتو ایونت شرکت کنم و اینا. این آخر هفته که میشه شنبه یک شنبه باید درس بخونم، در نتیجه درسامون رو ور میداریم میبریم دانشگاه، هم درس میخونیم هم من دانشگاه رو بهتون نشون میدم و اون تریلرم میریم. الان ساعت حدوداً 1:30. من دیگه کارامو کردم، ناهارمو درست کردم، الان میریم دانشگاه رو بهتون نشون میدم. میریم تریلم میریم برمیگردیم. من میرم توی آفیس درس بخونم و این میشه ولاگ امروز دیگه. همین، بریم که دانشگاه نشونتون بدم. خب بچه ها، این آوتفیت امروزه. شلوارم شلوار هایکه، کفشم هم از اینا پوشیدم که گلینا نشه، یعنی گلی شد مشکلی نداشته باشه. زیرپوش پوشیدم واقعا اینکه هوا سرده. اینم که هودیمه، اینم که کاپشنمه و کولم هم کوله دانشگاهمه، به خاطر اینکه باید توش لپتاپ میذاشتم و هایکش هم هایک سختی نیست، اوکی میشه با همین کوله ها رفت دیگه. همین، بریم. خب دانشگاه ما تقریبا از این 4 راه شروع میشه. البته اینو بگم که این مین کمپسه، یعنی قسمت اصلی دانشگاهه، ولی کلا دانشگاه براگ خب قسمت‌های مختلف داره. مثلا یه تیکش کلا توی داونتاونه که میشه قسمت آرت و هنر، اینم نیاگارا ساینه اینجا. ولی آره دیگه کلا کمپس اصلی میشه اینجا. تیم هورتون و مکدونالدز هم داریم که اینجا تصمیم گرفتم که برم تیم هورتون و یه قهوه بگیرم، به خاطر اینکه خیلی سردم بود، میخواستم گرمم شه و خستگیم هم یکم در بره. خب بچه ها، تقریبا وارد دانشگاه شدیم. بعد من یهو تصمیم گرفتم که کافی بگیرم، به خاطر اینکه خیلی گشتم بود. بعد الانم گوشیم شارژ نداره، بعد برم اول آفیس اونجا بزنم به شارژ، بعدش برم دانشگاه رو بهتون نشون بدم. برای همین گفتم یه چیزی بگیرم یکم سیرم کنه تا بریم بریم اون تریله چیز بخورم، غذا بخورم. اینم مثلا الان دانشکده نرسینگمونه، اونجا باز یه دانشکده دیگه است، نمیدونم چه دانشکده، یه ایده‌ای ندارم. اینجا دیگه اینو که رد کنیم که رسما دانشگاهه، یعنی دیگه واقعا وارد دانشگاه شدیم، چون اون پارکینگ دانشگاهه، اونجایی که دارین ماشینا رو میبینین و اینا. بعد اون یکی هم ساختمون مکنزیه که دانشکده منم اونجاست. این یکی هم ساختمون فکر کنم گودمنه، نه گودمن اون برتره، ولی اینم یه ساختمون دیگه است که نمیدونم چه ساختمونیه، ولی به هر حال جزء دانشگاهه. officially الان وارد دانشگاه شدیم. بریم اول خوابگاه، یعنی خوابگاه که نه، چی میگن، دانشکده کامپیوتر ساینس و آفیس هم نشونتون بدم. خب اینجا داریم میریم به سمت آفیس. این مکنزیه و این قسمتش میشه قسمت کامپیوتر ساینس، چون مکنزی کلا قسمت‌های مختلفی داره، یه ساختمون خیلی بزرگه. اینجا رفتم سمت آفیس و وارد آفیس شدیم. خب بچه‌ها، اینجا آفیسمونه، اونجا جای منه، اینجا هم بقیه بچه‌ها میشینن.
من چون لپتاپ خودم رو میارم و سیستم استفاده نمی کنم اینجا میشینم که سیستمی نداره. الان باید بزنم گوشیمو شارژ شه که زودی بریم برای همون هایک. ساعت هم یادم رفته بیارم. میریم بزنم اینو به شارژ، یکم شارژ شه بریم. خب بچه گفتم که بیام اینجا چون ساکته یه توضیحی در رابطه کلا دانشگاه و اینا بدم، چون که خیلی هم سوال پرسیدین ازم. اینو بگم که من احتمالا یه ویدیو Q&A بگیرم ولی سوالاشو توی اینستاگرام میذارم، پس اگر اینستامو فالو نکردین میذارمش اینجا، فالو کنین که هر موقع Q&A گذاشتم بپرسین سوالاتونو، بعد احتمالا یکی دو تا ویدیوی آینده یک Q&A بذارم. ولی حالا کلا سوالایی که به چشم خورده راجع به دانشگاه پرسیدین و چیزایی که خودم میخوام بگم، اولا که من دانشگاهم دانشگاه رنک بالایی نیستش توی براک و وزارت علوم ایران هم قبولش نداره. یعنی اگر پسرید و میخواین بیاین این دانشگاه برای سربازی به مشکل میخورید. فقط تربیت بدنی و یه رشته دیگه شو که الان یادم نمیاد قبول داره، بقیه رشته‌اشو قبول نداره. ولی قطعا از دانشگاه‌های ایران بهتره. یعنی من خودم خیلی در گیر و دار رنکینگ و اینا بودم و اصلا خوشحال نبودم از اینکه این دانشگاه اکسپت گرفتم، چون من خب برام وضعیت فاندینگ مهم بود و این دانشگاهی بودش که فاندش خوب بود و شرایطش هم خوب بود، چون من حتما میخواستم تو اونتاریو باشم، چون خانواده‌ای که دارم اینجا توی تورنتو هن و میخواستم نزدیک باشم به اونا. برای همین این انتخابامو محدود میکرد و فاندم برام خیلی مهم بود دیگه. حالا چی میخواستم بگم راجع به اینجا؟ آره، رنکینگ اینجا پس زیاد بالا نیست، ولی وقتی شما بیاین اینجا میبینید که واقعا رنکینگ چیز مهمی نیستش. مثلا این دانشگاه الان رنکینگ جهانیش از شریف، امیرکبیر و تهران پایین تره، از بقیه دانشگاه های ایران بالاتره. ولی من شریف، تهران، امیرکبیر هم دوستایی داشتم که میدونم وضعیت علمی چطوری بوده، همین که دانشگاه ها رو رفتم و دیدم و اصلا قابل مقایسه نیستن، چون رنکینگ فقط یه سری بحثای خاصی داره. مثلا بعضیاشون روی استادا، اچ-ایندکس استاداست، بعضیاشون روی اینه که مثلا چند تا مقاله داده اون دانشگاه، روی همچین چیزاییه و امکانات کلا یه چیز جداییه دیگه. مثلا ما اینجا آزمایشگاه هایی که برای نوروساینس یا بایوتکنولوژی اینجور چیزا داریم، اصلا واقعا فکر نکنم عینش توی ایران باشه. یا امکاناتی که واقعا در اختیارمون میدن قرار میذارن فوق العاده است. حتی نسبت، چون من باز دوستایی دارم اینجا که توی دانشگاه های دیگه این دانشگاه براک کلن، چون که خیلی همه بیشتر کانادایی ها بیشتر میان این دانشگاه و اینترنشنال ها خیلی کمتر هستن. خیلی دانشگاهی که همه میگن خیلی خوش میگذره. اگر باز اینستاگراممو داشته باشید میبینید که من همش تو ایونتم، یعنی ایونت هایی که میذارن مثلا بر اونا همه خب برای ما مجانیه، بعد خیلی وعده‌های غذایی و یوهایی میارن بهمون مجانی میدن، اصلا خیلی همه چیز واقعا خوبه، من خیلی راضیم. ولی این کلا حالا چیزی که راجع به دانشگاه براک به نظرم باید میگفتم. مورد دوم که الان میخوام راجع به ساختمونش بگم، باز اگر سوالی حالا راجع به دانشگاه داشتید که من کاور نکردم تو این ویدیو، میتونید تو همون Q&A بپرسید و جواب بدم. مورد دوم که راجع به ساختمون دانشگاه هست، این فقط راجع به ساختمون دانشگاه ما نیست، همه دانشگاه های کانادا عموما اینطوریه. دانشگاه ها بیلدینگشون، ساختمونشون به خاطر سرما که زمستون اینجا خیلی سرد میشه، ساختمون همه تیکه های مختلف دانشگاه باید به هم دیگه از داخل وصل باشن. برای همین مین کمپس که میشه همین جایی که من هستم، من الان سمت راست ترین نقطه دانشگاه کمپس کامپیوتر ساینس تا سمت چپ ترین بالا پایین همه به هم دیگه وصلیم از داخل. حالا مثلا تو طبقه های مختلف، حالا من همه رو میخوام برم از داخل بهتون نشون بدم، ولی به جز اون یه سری بیلدینگ دیگه هم دانشگاه داره، مثلا همون کمپس نرسینگ که بهتون نشون دادم، یا مثلا خوابگاه ها، یکی دو تا کمپس دیگه که اینا مثلا ساختمونای تکن، وصل نیستن به این
حالت اصلی. ولی بیشتر ساختمونا به همدیگه وصلن، یعنی ما حتی مثلا به مغازه دانشگاهمون یا به سلفمون که مثلا خوراکی و اینا میفروشه و اینا، به همه اینا وصلیم. حالا من میخوام از اینجا، از در آفیسم که من توی کامپیوتر ساینس هم شروع کنم، از اینجا ما باید بریم طبقه بالا، از طبقه دوم وصل میشیم به بقیه قسمت ها که حالا هر کدومو بهتون نشون میدم و توضیح میدم چطوریه. بعد میریم وارد بروس تیل میشیم. بریم. خب اینجا میریم طبقه دوم، به خاطر اینکه این ساختمون از طبقه دومش به بقیه ساختمونا راه داره و این قسمت دفتر استادا هستش. یه قسمت مهم دیگه هم که توی طبقه دوم هست اتاق هلپ دسکه. اتاق هلپ دسک اتاقیه که تیه یا توش ساعتهای مختلف وای میسن و بچه ها میتونن بیان راجع به درساشون سوال بپرسن. اینجا هم دارم بهتون نشون میدم که منم اسمم هست توی ساعت کاری به خاطر اینکه تیه ام. خب از اینجا به بعد دیگه تیکه هایی نیستش که من بلد باشم، صرفا ازشون رد میشم که برسم به نقطه های دیگه دانشگاه، ولی خب دانشکده های مختلفی توش هست. اینجا هم میتونید نقشه کلی مکنزی رو ببینید که خیلی بلاک های مختلفی داره و ما توی بلاک جی هستیم. خب اینجا رو دیگه میریم یکم رو دور تون، به خاطر اینکه صرفا دارم از دانشکده های مختلف رد میشم. مثلا اینجا زمین شناسیه، همونطور که از سنگ ها و این میکروسکوپا مشخصه. اینجا خودم هم واقعا نمیدونم کدوم دانشکده است. این یکی هم دانشکده توریسم و جغرافیاست که از کنار نقشه نیاگارا ریجن هم رد میشیم و این قسمت هم جاییه که من بعضی وقتا میام نهار توش میخورم. جالبه. بچه‌ها من همین الان از کنار بروس تیل، نقشه بروس تیل رد شدم چون دپارتمان زمین شناسیمون روش کار کرده و اینا. بعد داشتم فکر میکردم که این ولاگو بذارم برای فقط دانشگاه و یه روز دیگه برم بروس تیل رو بخوام که خود بروس تیل خیلی بزرگه و مثلا فردا پاشم بیام برم بروس تیل و اونو یه ولاگ جدا بگیرم. پس احتمالاً همین کارو میکنیم. وارد بلاک A شدم. امروز میریم فقط دانشگاه نشونتون بدم، فردا میریم بروس تیل. خب اینجا گودمنه. گودمن چرا مهمه؟ به خاطر اینکه من کلاسام اینجا برگزار میشه، یعنی یه دونه کلاس بیشتر ندارم ولی خب همون یه دونه اینجا برگزار میشه. ولی متاسفانه همه کلاسا درشون بسته بود و اون کلاسایی هم که توش داشت کلاس برگزار میشد و من واقعا روم نشد برم تو کلاسشون فیلم بگیرم. از اینجا داریم میریم به سمت یکی از ساختمون‌های خیلی مهم که پلازا بیلدینگه و به خاطر این مهمه که خیلی ایونت‌های خوبی توش برگزار میشه. مثلا هالووین پارتی قراره اینجا برگزار شه. الانم دارم میرم پایین به سمت قسمتی که رستوران‌های مختلف داره که البته بسته بود، ولی یه چیز دیگه هم که اینجا داره اینه که خیلی وقتا مثلا صبحانه یا ناهار مجانی هم شکلی میدن به بچه‌ها و خب خیلی خوبه. چون که همه رستوران‌ها بسته بود گفتم برم به سمت کمپس استور که اونم باز مطمئن بودم بسته است، ولی خب ببینیدش دیگه کلا چیزایی میفروشه که روش اسم براکو زده و اینجور چیزا. خب اینجا از این ساختمون خارج میشیم و همینطور که الان توی نقشه میبینید ما همچنان در مکنزی هستیم، یک قسمت دیگه ای مکنزی، ولی دیگه خدای این آخرین قسمت مکنزیه و با این ویو خوشگل پاییزی از مکنزی جدا میشیم و میریم به قسمت اصلی دانشگاه. اینجا رو ما بهش میگیم لابی و این اولش هم یه دونه تیم هورتونز داره و از این سمتی هم که نشون میدم میره به سمت کتابخونه که حالا بعداً میریم کتابخونه رو کامل بهتون نشون میدم. حالا چرا بهش میگم قسمت اصلی دانشگاه؟ به خاطر اینکه یه ساختمون خیلی بزرگیه و باس استیشن دانشگاه هم نزدیک اینجاست و بچه‌ها عموما از این قسمت وارد دانشگاه میشن. حالا از این قسمت دیگه یکم دانشگاه شلوغ میشه و آدمای بیشتری رو میبینین چون خیلی قسمت عمومی دانشگاه دیگه اینجا کلاسا نیستش و چون روز تعطیله بچه‌ها عموما این قسمت دانشگاه هستن. اینجا میشه گفت تقریبا سلف دانشگاهه، بچه‌ها میشینن غذا میخورن، البته بعضیا میان کارم میکنن، مایکروویو داره میتونین غذاتون رو گرم کنین و اینکه چند تا جا هم داره که غذا میفروشن. خب اینجا باز میریم رو دور تند به خاطر اینکه دارم از یه سری از قسمت‌های رندوم دانشگاه رد میشم. مثلا اینجا یه قسمتیه که همه بچه‌ها میتونن بیان با کامپیوتر کار کنن، دیگه فقط مخصوص کامپیوتر ساینس نیست و کم کم میرسیم به یه قسمت مهم دیگه از براک که میشه قسمت ورزشی این دانشگاه. حالا چرا باز میگم مهم؟ به خاطر اینکه همونطور که گفتم کلا تربیت بدنی براک خیلی قویه و خیلی آدمای خفنی از اینجا فارغ التحصیل شدن و کلا خیلی ورزش برای دانشگاه مهمه. یه چیز قابل توجه هم
اینه که به خاطر سردی هوا تمام سالن‌های ورزشی سرپوشیدن و الان بسکتبال و والیبال هم میبینید که سربسته است. حالا میرسیم به یکی از مورد علاقه ترین قسمت‌های دانشگاه برای من و اون چیزی نیست جز استخرمون. توی سنت کاترینز تنها استخری که داریم همین استخر براکه و به خاطر همین خیلی اجارش میده به جاهای مختلف برای اینکه مثلا کلاسای آموزشی برگزار کنن برای بچه‌ها یا بزرگسالا یا حالا مثلا چیزای دیگه. ولی یه سری تایم داریم به اسم فان سویمینگ که الان دارین میبینین و بچهای براک میتونن به صورت رایگان از استخر استفاده کنن. خب بچه‌ها باور کنید که فیلم گرفتن تو دانشگاه یکی از سخت‌ترین کاراست. من الان که روز تعطیل دارم فیلم میگیرم یه بدی داره که مثلا خیلی جاها اصلا بسته است، یعنی اکسس نداریم بهشون، مثلا مثل کلاس ها. البته فکر کنم توی مکنزی کلاس باز داشته باشیم توی همین چیز خودم، کمپس خودم، ولی اینجاها مثلا کلاس های ما توی گودمن برگزار میشه، توی بیزینس اسکول برگزار میشه، اونا بسته بود کلاساشون. و اینکه من اینطوری که گوشی گرفتم دستم و دارم فیلم میگیرم یا از اون ور دارم فیلم میگیرم یا از این ور دارم فیلم میگیرم، همه خیلی بد نگاه میکنن. نه که بد نگاه کنن بیچاره ها، ولی منظورم که بیرده دیگه گوشی بگیری دستت از دانشگاه فیلم بگیری یا اینکه از خودت فیلم بگیری و حرف بزنی و همه دارن نگاه میکنن، بچه‌ها همه دارن نگاه میکنن. برای همین آره جالب نیست. بعد این سمت دانشگاه بیشتر همین باشگاه و سویمینگ پول و اینا برای همین شلوغ‌تره، چون شنبه است و آدما میان ورزش کنن، یعنی مثلا میان خوش بگذرونن و اینا. ولی اون ور دانشگاه که قسمت درسه خیلی کمتر بودن آدما. خب اینجا میرسیم به رتبه 1 مکانهای مورد علاقه من در دانشگاه که جایی نیست به جز نقطه شروعی تریل دانشگاه که خیلی ویو خوشگلی داره، یعنی واقعا اصلا باورم نمیشه اینجا دانشگاه است. خب بچه‌ها وای چقدر قشنگه همه چی، واقعا تو پاییز همه چی قشنگه. اینجا ورودی یکی از ورودی‌های بروس تیلر. چقدر قشنگ بود. یکی از ورودی‌های بروس تیلر. این من توی دانشگاه تقریبا همه جاشو بهتون نشون دادم به جز باشگاه که اتفاقا باشگاهمون خیلی جذابه بچه‌ها، همه چی هم داره. یکی از یعنی فکر کنم بزرگترین باشگاه این منطقه است و اصلا همین که ما استخر قهرمانی داریم و تربیت بدنیمون هم خیلی مهمه دیگه. مثلا کلی از کوچای خفن و مطرح کانادا از براک فارغ التحصیل شدن، یعنی کلا براک خیلی جای خفنیه. بعد من تصمیم گرفتم که الان هم اینجا خیلی خوشگله، همین که یه جای دیگه هم هست باز تو فضای بازه و تو دانشگاهمونه، اونم خیلی خوشگله. فکر کنم برم اونجا که یکم بیرون دانشگاه رو بهتون نشون بدم، برم اونجا غذامو بخورم، بعدش چیز میکنم، بعدش میرم سمت کتابخونه درس بخونم، کتابخونه رو بهتون نشون بدم و تموم کنیم چیزو. خب از این قسمت میریم به سمت خوابگاه‌های آن کمپس که یعنی خوابگاه‌هایی که توی دانشگاهن. مدل‌های مختلفی دارن، یه مدلشون هم الان از ناس که داریم میبینیم با هم. این قسمت هم باز خیلی نزدیک مکنزیه و یه برکه کوچولوییه که بعضی وقتا که هوا خوب باشه من میام اینجا نهار میخورم. کلا من خیلی خوشم میاد از اینکه دانشگاه خیلی با طبیعت قاطیه، یعنی میبینید که همش سرسبز، خیلی درخت داره و این واقعا منو خوشحال میکنه. اینجا هم همون باس استیشن دانشگاه دیگه، روبروی لابی از داخل نشونتون داده بودم. بالاخره یه جای خوشگل پیدا کردم که بشینم و ناهارمو بخورم. خب بچه‌ها من دیگه میخوام همینجا بشینم غذامو بخورم. چقدر خوشگله درختش. و اینکه پیدا نکردم آخر اون یه جایی که میخواستم بهتون نشون بدم که ایونت ها و اینا تو فضای باز اونجا برگزار میشه، ولی پیداش نکردم دیگه، خودم گم شدم تو دانشگاه. بعد تازه من فکر کنم ولی دیگه همه قسمت ها رو رفتم، از روی نقشه بخوایم چک کنیم فکر کنم همه قسمت ها رو رفتم دیگه. همین
هوام خیلی خوبه. من حدود 1 ساعته که دارم راه میرم، واقعا باور نکردنیه و بازم مثلا با دیتیل نشون ندادم اینطور که برم همه جا رو چیز کنم، اینا یه چیز کلی نشون دادم. ولی آره دیگه همینقدر دانشگاه بزرگه. تازه فکر نکنم دانشگاه ما مثلا بزرگترین دانشگاه باشه، قطعا دانشگاهی بزرگتری هم وجود داره دیگه. همین برم غذا بخورم. خب دیگه سکوت بسته، بریم برای اینکه کتابخونه رو ببینیم. کتابخونه‌مون 10 تا طبقه داره ولی 3-4 تا طبقهش برای واحدهای اداری دانشگاهه و برای همین از طبقه 5 رو شروع می‌کنیم ببینیم. راستش رو بخوام بگم تقریبا تمام طبقه‌هاش مثل هم بود، ولی تفاوتایی که داره رو الان به طور خلاصه بهتون میگم. طبقه 5 و 6 هم یه سری قسمت‌های کار اشتراکی داره، هم یه سری اتاق داره که سایلنت رومن و باید اونجا ساکت باشی و دیگه نمیتونی سر و صدا بکنی. مخصوصا اینکه توی طبقه 6 یه اتاقی هست که فقط برای بچهای گریجویته که میشه بچهای فوق لیسانس و دکترا و اونجا دیگه خیلی ساکته دیگه. طبقه های بعدی دیگه قسمت های کار اشتراکی ندارن و کلا همه قسمتاشون میشه قسمت های سایلنت روم و اصلا نباید سر و صدا کرد. در کل اگر که شما درستون تز بیس باشه بهتون آفیس میده دانشگاه و خب من که الان آفیس دارم ترجیح میدم تو آفیس کار کنم تا اینکه بیام توی کتابخونه درس بخونم. اینم از ویو طبقه 6 و بعدش منو داریم که دارم به شدت درس میخونم و در اینجا توصیه من به کسایی که با کامپیوتر کار میکنن اینه که از عینک بلوکات استفاده کنید. خب بچه‌ها اینم از تور دانشگاهی. حالا باز اگر سوالی چیزی داشتید بپرسید ازم. و اینکه فردا هم برم بروس دیل، اونم حالا ولاگشو میذارم حتما دیگه. همین دیگه دانشگاه ما این بود. بعد جاهای دیگه هم هستن که مال دانشگاه منن، یعنی مالکیتشون براکه، ولی خب تیکه های دیگه شهرن. من خودم خیلی دانشگاه رو دوست دارم، یعنی اولش ناراحت بودم از اینکه خب همینجا رنگش اونقدر بالا نیست، همین که هیچ ویژنی نداشتم از اینجا چون هیچ کسی رو نمیشناختم که توی این دانشگاه باشه. همه دوستان مثلا دانشگاه های دیگه بودن. بعد به خاطر هم هیچ ایده‌ای نداشتم اینجا چه شکلیه، ولی الان خیلی خوشحالم، خیلی دوستش دارم اینجا رو. و ایرانی هم اتفاقا اینجا خیلی هستن. اینم بگم من خیلی ایرانی دیدم تو دپارتمان‌های مختلف، ولی خب دوستای من هیچ کدوم اینجا نبودن، ولی اینجا کلی دوست ایرانی پیدا کردم. اتفاقا مثلا 1-2 تا شاید با آدمای اینترنشنال در ارتباط بودم که اونا هم مثلا یا تو آفیسم با همن یا تو کلاس درسم با همن اینطوری، ولی ایرانی خیلی هست دیگه. همین امیدوارم که از این ولاگ خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره و فعلا خدافظ.